سلام. فیلم نگیر. سلام. خوبی؟ همه چی خوبه؟ چه سرپاینی؟ همین مسیر رو باید بریم؟ مسیر خاکی. آره فکر کنم همین مسیره. فکر کنم همین مسیر منتهی میشه به غار. مراقب باش نری تو ماسه ها، یهو دوچرخه گیر میکنه. شلوغه. خب ما دوچرخه اومدیم رسیدیم اینجا و گفتیم دوچرخه رو بذاریم این گوشه و چون از اینجا دیگه نمیتونیم با دوچرخه بریم، پیاده میخوایم برسیم به غار. فکر کنم از اینجاست مسیر غار. ما به ورودی غار رسیدیم. اونجا چون یکم ارتفاع بود مجبور شدیم بیایم دور بزنیم. از کجا رفتی؟ از اینجا میتونی بیاد خب
خب رسیدیم به قسمت غار دقیقا زیر پای ماست و ما باید از طریق این طناب بریم پایین که غار رو بتونیم ببینیم. نه فکر نکنم، همینجوری گذاشتن. مراقب باش. یا ابرفز نخوری زمین. درود، موفقیت آموز. بالاخره رسیدیم به غار. اوه فوق‌العاده است اینجا. الان دوباره از همون مسیری که با طناب اومدیم پایین باید برگردیم بالا. بریم با طناب باید بری بالا. نهایت 3 متر دیگه. خب ببینم چه میکنی. باید بری. طناب بگیر، جای پا داره دیگه. با همون کفشا برو، با صندلا برو. چرا در آوردی؟ ای کاش میپوشیدی. لیزه. خب بذار پایین، من میارم با خودم. جای پا داره. پاتو محکم بذار، بعد طنابو بگیر، ول نکن. میخوای بیام کمک؟ آفرین، ماشاءالله. هر موقع خواستی بگو بیام کمک. آفرین، برو، همینو برو. نصف کردی، برو. خب ما اومدیم، جاتون خالی. این غار زیبا رو هم دیدیم با این صخره‌های خیلی فوق‌العاده و خفن. یه حالت فرسایشی داره، واقعا بی‌نظیره. چه حسی داشتی داخل غار؟
بریم سوار دوچرخه‌ها بشیم و بریم خونمون. خب داریم میریم سمت چادرها و وسیله‌ای که گذاشتیم اونجا تو چادر. انشالله که کسی به وسیله‌مون دست نزده باشه. الانم من دارم پا برهنه رکاب میزنم. فیلم نگیر. بیشتر این مسیر رو تو تاریکی می اومده ما. مثل این که همه چی صحیح و سالم و موجوده. باید داخلش هم چک کنیم. خب ما این کوه اومدیم بالا و این قسمت دوچرخه‌ها رو وسیله‌ها رو گذاشتیم، اومدیم بالا و منظره رو نگاه، خلیج فارس از نگاه بالا. این چقدر زیباست اینجا. خب ما اومدیم بالای این کوه و گفتیم ببینیم اینجا میتونیم قلاب بندازیم و به نظر من هرچی بندازیم، حتی ماهی هم اگه بگیریم قلاب بکشیم بالا پاره میشه، میخوره به این صخره ها و بیشتر اینجا حالت سنگی و صخره‌ای داره، مگر اینکه دوچرخه رو برداریم و از مسیر پایین رکاب بزنیم بریم سمت اون اسکله و اونجا قلاب بندازیم. خب اینم از اسکله دنج و آروم ساحل بنود. اونجا سمت چپت. پای سمت راستت هم یه دونه است. خب از این غروب زیبا هم استفاده کنیم. آبم حسابی گرم شده، گفتیم یه ذره اینجا شنا کنیم. تلاقی کوه و دریا خیلی زیباست اینجا، جای همگی سبز.